توی سرمای زمستون تفلکی چشاش گریون، تن نحیفش توی سرما بی‌حس شده بود، از گرسنگی رنگش پریده بود. تو کودکی پدرش از دست رفته، حالا خرج خونه گردنش افتاده. هم باید درس بخونه و هم کار کن، یا از دو یکیشو انتخاب کنه. این چه سالیه؟ بیشک کار، آخه یکی نی بده خرج تحصیلشو. ای کاش احساس و دل زنده میشد، با خودش میگفت ای کاش منم لباس شیک و گرم داشتم، یه جفت کتونی پامو یکی دم در داشتم. هم کلاسی ها فکر و مشغله ای ندار، هر شب با دل زیر سر و بالش میذارم.